محصلین عزیز السلام علیکم. امیدوارم که صحتمند باشید و کردیت هایی که ما صحبت کردیم، دو کردیت ما صحبت کردیم به می هفته اول و چون هر هفته سه کردیت داریم، یک کردیت از هفته اول با یک کردیت از هفته دوم روی یک ویدیو صحبت میکنیم و باز بعدا هر کردیتی که ما صحبت کردیم برای شما به جریان کردیت میگذاریم. عنوان درس ما پولیمورف و جینوتایپ، فینوتایپ، شبکه های براوس، اهداف از هم که در مورد حالت های منرال و شکل جینوتایپ و فینوتایپ محصل در ختم درس قادر کاشنایی پیدا کنه و فعالیت های درسی گفتن که محصلین قادر خواهند بود تا منرال ها را از اشکال پولیمورفی و ایزومورفی جداگانه بتونن تفکیک کنن و همچنین روش به حساب ارزیابی را گفتن که بعدا برای شما باز ما گزارش میدین که به چی شکل ارزیابی کنین از این سلایدها یا ویدیوهایی که ما برای شما انتقال دادیم. ما در جلسه پیشتر ایزومورف صحبت کردیم که موضوع ایزومورف روی به حساب چی بود؟ پلوم سلفاید بود و حالت ها بوده که صحبت شد. کریستال ها ازور کامل برای شما صحبت کردیم در تشکیل منرال ها، در تشکیل کدام منرال ها و به کدام سیستم ها به حساب صنف بندی شده بودن که از جمله کالت و پلوم سلفاید در سیستم به حساب کریستالی درجه سختی به حساب صنف بندی شده بودن و سیستم از اونام همون سیستم کوبیک بودن که کوبیک را برای شما توضیح دادیم که A مساوی B مساوی به C یا الفا مساوی بیتا، بیتا مساوی به گاما. زاویه‌ای که به حساب بین از نظر جینوتایپ بین ای کریستال تشکیل میشه او زاویه 90 درجه و بخش ایزومورفا بود و حال ما بخش پولیمورفا گپ میزنیم. سکنین محصلین عزیز، پولیمورف پیشتر هم ما گفتیم که تمام منرال ها یا کریستالایزیشن که در طبیعت به حساب متبلور میشه و در طبیعت دست انسان ها داخل نیه، در خود طبیعت به حساب متبلور میشه. امی موادی که با حالت جامد در طبیعت متبلور میشه و این مواد نظام هندسی منظم دارن، اینا به نام منرال یاد میشه. پس خیلی مواد جامد دیگه هم هستن که ما اونا رو منرال نمیگیم. مثلا در کوره های به حساب حرارتی تولید میشن. مثلا ما الماس طبیعی داریم و الماس مصنوعی داریم. مثلا الماس طبیعی ما میتونیم بگیم منرال، اما الماسی که در کوره ها تولید میشه اون میتونیم چی بگیم؟ برلیان بگیم. پس فرق بین برلیان ما میتونیم بگیم منرال نمیتونیم بگیم. میتونیم اون چی بگیم؟ سنتاتیک برلیان. اما الماس میگیم که به حساب منرال میتونیم بگیم. پس او که دست انسان ها به تبلور از اونا زیده شد، اونا رو سنتاتیک میگیم. پس دست انسان ها در تبلور از اونا که زیده نبود، اونا رو میتونیم منرال بگیم. پس منرال مواد ساده و بسیط و مواد مغلقی هم که در طبیعت متبلور میشن و دست انسان ها در تبلور از اونا زیده خلیه. این منرال ها میتونن ایزومورف باشن و میتونن پولیمورف باشن.
ایزومورفا گفتن که به یک سیستم متبلور بشه، شاید تعداد از اینا هزارها باشه، و پولیمورفا به دو سیستم میتونن متبلور بشه. مثلا ما داریم آلومینیوم کلراید. آلومینیوم کلرایدی که شما روی سلاید میبینین به دو سیستم متبلور میشه، یکی سیستم ترایگونال و یکی سیستم تتراگونال. پس ترایگونال ها چی هن؟ A مساوی به B، B مساوی به C، نظر به زوایا از اینا الفا مساوی بیتا، بیتا مساوی به گاما خلاف 90 درجه. این سیستم چی شد؟ سیستم ترایگونال شد. و سیستم تتراگونال ما A مساوی B خلاف C. پس الفا مساوی بیتا، بیتا مساوی به گاما، گاما و 90 درجه سانتیگراد. او خلاف 90 درجه سانتیگراد بود. این درجه به حساب ابعاد از این 90 درجه سانتیگراد. پس آلومینیوم کلراید بتونست به دو سیستم متبلور شد. چرا؟ علت از اینه که ناخالصی در این ترکیب به حساب آلومینیوم وجود داره که آلومینیوم میتونین کوریندم بگین. ما کوریندم داریم که کوریندم شامل یاقوت میشه، شامل فیروزه میشه، شامل لاجورد میشه و شامل زمرد میشه. پس زمرد، فیروزه، یاقوت و لاجورد هر سه از این مربوط به آلومینیوم کلرایده. اما امی 4 موضوعی که صحبت شد بروی این منرال ها یا این احجاری که در طبیعت وجود دارن، چرا در اینا میتونن به دو سیستم متبلور شن؟ به خاطر که ناخالصی دارن. ناخالصی داشته که رنگ ازی سبز شده که ما زمرد میگیم. ناخالصی داشته که رنگ ازی سرخ شده، ما اور چی میگیم؟ یاقوت میگیم. اکساید آهن در ترکیب ازی بوده، اکساید مس در زمرد بوده. ناخالصی داشته که رنگ ازی به شکل فیروزه شده، رنگ آسمانی شده. ناخالصی داشته که این رنگ ازی لاجوردی شده. پس هر قدر ناخالصی ها در منرال زیاد باشه، درجه سختی منرال بالا میره و میتونه او پولیمورف باشه، یعنی به چند سیستم او متبلور باشه. مثل که از جمله که اگه ما درجه سختی منرال ها رو بگیم، ما میگیم تلک میگیم، جپسیم میگیم، کلساید میگیم، اپاتاید میگیم، فلورایت میگیم، فلدسپا، کوریندم، کوارتز میگیم. بعد از کوارتز میگین، بعد از کوریندم میگین. سکولی کوریندم تقریبا درجه سختی از این چند میشه؟ 7 میشه، 8 میشه درجه سختی از این. پس هر قدر ناخالصی زیاد باشه و هر قدر اینا پولیمورف باشه، پس به مو اندازه چیز از اینا بالا میره، سختی از اینا میتونه بالا بره. پس اینا طوری که شما در تصویر میبینین، سلاید میبینین، واضح برای شما فکر کنم واضح شده باشه که ما پولیمورف میتونیم چی بگیم، چرا پولیمورف میگیم، چرا پولیمورفار میگیم به دو سیستم متبلور میشن. به این خاطر متبلور میشن که ناخالصی زیاد دارن و در اثر ناخالصی ها میتونن درجه از اینا
تغییر کنه و سیستم های مختلف مثلا سیستم ترایگونال و سیستم تتراگونال متبلور شد که ترایگونال ها شما میبینید که خلاف 90 درجه انزوای از اینا، اما تتراگونال میبینید که 90 درجه به حساب درجه به حساب زوایا از اینا. و همچنین گفتن که پولیمورف و ایزومورف گفتیم از نظر جینوتایپ و فینوتایپ صحبت داره. مثلا دو نوع کریستال شما به اینجا میتونین ببینین که رومبیک هیدرال هاین که اینا کریستال های معینی هن. شما شکل کریستالی و به حساب از نظر به حساب فینوتایپ میبینین و نظام کریستالی از نظر جینوتایپ میبینین. این هم یکی از سیستم های به حساب سیستم های تبلور کریستال های. وقتی که میگیم فینوتایپ شکل ظاهری از اون میبینیم که به شکل معینه. وقتی که میگیم جینوتایپ ما ساختمان چیز میبینیم، زاویه میبینیم. علمی زاویی که آماده به اینجا قطع کرده این طرف آماده و بعد از اون این آماده. علمو زاویه ما از نظر جینوتایپ ما میتونیم که به حساب صحبت داشته باشیم و او ما بررسی کنیم که خب ما از نظر فینوتایپ گپ زدیم که اون کریستال شما دیدین روی سلاید و یک کریستال معینه که به یکی از سیستم های به حساب 7 سیستم متبلوره و این جینوتایپ که شما میبینید شکل داخلی از اینه که زوایا از این گپ میزنید. شما با دست چپ دو کریستال میبینید که از نظر جینوتایپ به اونجا رسم شده، یعنی دو زوایا از این ابعاد از این یک کریستال در اونجا که A B B C و C D و همچنین کریستال دیگه داریم در پایین A زبر B زبر B زبر C زبر C زبر D زبر. ما دو اصل داریم در منرال ها، در جیولوژی، در ترتیب متبلور شدن به حساب کریستال و بالاخره مواد جامد که در طبیعت وجود داره. چون جیولوژی تمام سر و کار از این با مواد جامده. ما دو اصل داریم که ایزوتروپ داریم و ان ایزوتروپ داریم. ایزوتروپ ها مواد متجانسی هستند و ان ایزوتروپ ها مواد غیر متجانسی هستند. پس ایزوتروپ ها ما میتونیم اونا اطلاق کنیم به امورف، منرال امورف و ان ایزوتروپ ها میتونیم اطلاق کنیم که منرال ان ایزوتروپ. ایزوتروپ ها هیچ وقت نظام هندسی ندارن، اما ان ایزوتروپ ها نظام هندسی دارن که اینا مواد غیر عضوی هستند و در ضمن نظام هندسی دارن. اینا میتونن هموجین هم باشن، هتروجین هم باشن. شامل پروسی هموجین هم میتونن بشن، شامل پروسی هتروجین هم باشن. ما دو چه ان ایزوتروپ میگیم. به ایزوتروپ ها ما زاویه نمیتونیم به اینجا بگیم. امورف یعنی بیشکل، یعنی زاویه نداره. تبلور از او مانند دانه انگوره یا دانه لوبیه، اما من ایزوتروپ زاویه داره.
چرا ان ایزوتروپ میگین؟ به خاطر که ما مثلا کریستالی دارین A B P C C D و A زبر B زبر B زبر C زبر C زبر D زبر. اگر این دوتا مقایسه کنین، زل AB به 10 پاسکال فشار اگر بر روی ازی بدین کریستال میشکنه و زل BD 20 پاسکال فشار بدین کریستال میشکنه و زل BC 30 پاسکال فشار بدین کریستال میشکنه. پس سعی کنین هر زل ازی یک مقاومت داشت، هر زل ازی کریستال در مقابل فشار و مواد کیمیاوی یک مقاومت داشت. پس اینا میتونیم بگیم ان ایزوتروپ مختلف. ایزوتروپ ها مشابه هستند. تمام اضلاع از اینا یک فشار به روی بدین هم میگه اضلاع از اینا به یک فشار میشکنه، اما این نه، ان ایزوتروپ. پس ان ایزوتروپ ها میتونن مختلف باشن. پس وقتی که اینا مختلفن ما اینا رو میتونین غیر متجانس بگین و این اگر مقایسه کنین یک کریستال با کریستال دیگه میگین اگر زل AB اگر زل AB ما اگر زل AB ما چی کنین مقایسه کنین با کریستال دیگه که زل BC زل B زبر C زبره، پس او زل با 20 پاسکال فشار میشکنه، اما زل به حساب B زبر و C زبر 30 پاسکال فشار میشکنه. خب و اگر مقایسه کنین زل BC در کریستال اول مخالف B زبر A زبر B زبره، مخالف A زبر B زبره. چرا؟ به خاطر که BC ما به 30 پاسکال فشار از بین میرفت مشکست ترک ورمیدش، اما A زبر B زبر ما با 10 پاسکال فشار. و همچنین اگر BC ما در نظر بگیرین زل BC در کریستال اول به 20 پاسکال فشار، اما B زبر D زبر و همچنین اگر زل BD در کریستال به حساب اول ما مشاهده کنین با B زبر C زبر به حساب مقایسه کنین، بازم اینا با هم مختلفن. ان ایزوتروپن او هست BD ما 20 پاسکال فشار و B زبر C زبر ما با 30 پاسکال فشار. پس تمام صحبت های کردین از نظر جینوتایپ کردین و از نظر جینوتایپ زوایا از اینا وقتی که ما میگیم کریستال، پس اینا چی هن؟ ان ایزوتروپ های ان ایزوتروپ ها میتونن هموجین هم باشن هتروجین هم باشن و هیچ وقت ان ایزوتروپ ها نمیتونن به حساب ایزوتروپ باشن، به خاطر که ایزوتروپ ها اگر تبلور کنن کرستالایزیشن کنن منرال هستن، اونا میتونن امورف باشن. پس امورف ها بیشکلن، اما ان ایزوتروپ ها میتونن شکل داشته باشن، نظام هندسی داشته باشن و نظام هندسی از اینا میتونه چی باشه؟ هم ایزوتروپ باشه، هم ایموجین باشن، هم هتروجین باشن. و موضوع بعدی که ما روی از او سلاید دیگه که صحبت میکنین به حساب سیستم های به حساب براوسه که 14 7 سیستم
با 14 نظام کریستالی کریستالایزیشن شد که تمام عناصر و تمام به حساب مرکبات و تمام کامپلکس هایی که در طبیعت وجود دارد و این مواد منرالی میتونن به 7 سیستم کریستالایزیشن شد که ما نمیتونیم بگیم که این مواد به 8 سیستم میشه، به 9 سیستم میشه یا به 6 سیستم. پس سیستم های کریستالی 7 سیستمه و تبلور از اونا رو ما میتونیم که به 14 به حساب موضوع به حساب تبلور از اونا فضایی و به حساب سطح و اینا رو توضیحات بدین که اینا هر کدام 14 تا برای شما حال توضیح میدین و شما میتونین به حساب اونا رو مشاهده کنین. حجره که شما به اینجا میبینین، حجره که میبینین یه حجره ترای کلینیکه که یکی از حجرات به حساب منرال هایی که به می سیستم ترای کلینیک تبلور میکنه. سیستم دیگه که ما به حساب روی سلاید مشاهده میکنیم حجره سادی مونوکلینیکه که زاویه بین از اینا 90 درجه و شما میتونین مشاهده کنین و این حجره به نام مونوکلینیک میگن که از جمله 7 سیستمی که تبلور میشه در طبیعت یکی از او حجرهایی که تبلور میشه یا کریستالایزیشن میشه در منرال ها و کریستال های مختلف انمی سیستم به حساب مونوکلینیک. حجره دیگه که میبینین مونوکلینیک با مرکزیت مستوی مستوی های بالا و پایین. شما میبینین مستوی بالا رو میبینین که به شکل به حساب نقطه ها برای شما چی شده و مستوی پایین میبینین که همی حجره به نام مونوکلینیک با مرکزیت مستوی های بالا و پایین به حساب نمایش داده شده. حجره بعدی که میگینیم حجره اورترومبیکه که یه از جمله به حساب حجراتیه که کریستالایزیشن میشه به 7 سیستم و میتونه که به حساب زاویه بین از اینا 90 درجه باشه. حجره اورترومبیک با مرکزیت مستوی بالا و پایینه که شما اون مشاهده میکنید. حجره اورترومبیک با مرکزیت فضایی، بخش فضایی از این شما مشاهده میکنید که به حساب او میتونه که در مرکز یک عنصر و ارتباط با به حساب گیراهایی که در زوایای یک کریستال وجود دارن با او زوایا ارتباط داره که نظام هندسی و درجه سختی از او کریستال نشان میده. حجره اگزاگونال 6 وجهی که شما میتونین مشاهده کنید. حجره رومبو هدراله که یکی از جمله تبلور منرال ها کریستالایزیشن منرال ها در همی 7 سیستمه. حجره مکعب مستطیل میبینین که ما میگیم کیوبیک یا کوبیک که میگیم که A مساوی به B مساوی به C زوایا بین از اینا هست 90 درجه. حجره مکعب مستطیل با مرکزیت فضایی میبینین که ما میتونیم که بگیم که این حجره کوبیک هست هگزاگونال به حساب عدد کوردینیشن از این میتونه چی باشه؟ 6 باشه در اکتاهدرت ها. حجره مکعب ساده میبینین که ما کوبیک میگیم که این میتونه در سیستم 7 سیستم یک سیستم هیچ باشه متبلور باشه.
حجره مکعب مستطیل با مرکزیت فضایی میبینین که قدرت درجه سختی از به اینجا نشون میده که یک عنصر در مرکز و با عناصر دیگه که در آیون هایی که در گره ها وجود دارن به حساب ارتباط داره که از اون جمله در اکتاهدریت ها عدد کواردینیشن ازی میتونه 6 باشه مثل سودیم کلراید. حجره مکعب مستطیل با مرکزیت سطحی میبینیم که تمام سطح ازی به حساب علامه گذاری شده. شما میتونین ببینین بازم این هم از جمله به حساب امو کریستال های کوبیکه.